और मोहम्मद को और मोहम्मद बिलाल साहब قابل توجه اطرافان حسینی فرداش هم از ساعت 8 مجلس داریم دوستان مقدم باشند پس فرداش هم داریم انشالله همین ساعت 8 روز یکشنبه صبح گذاشت و هم عزاداری هر کس شنیده بلند سلام شرمی میں جان پاگا ہے کوئی بابا شرمی میں جان پاگا ہے کوئی بابا محلہ اندر نشا ہے جان پاگا ہو Mom!